درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک موتیف بسیار زیبای دیگه که طرح سنتی و در واقع نوستالژیک داره. قرار هست با هم اون رو بافت بزنیم. خیلی زود بافته میشه ولی بسیار همینطور که میبینید زیبا هستش و بسیار مناسب برای پتوی نوزاد، کوسن، شال مبل، رو تختی. من این رو با کانوای آکریل بافت و قلاب شماره 2.5 بافت زدم که برای من اندازه این کار یک موتیف مربع 15 سانتی متری شده. در 3 رنگ اون رو بافتم همینطور که میبینید، ولی خب رنگ بندی کاملا سلیقه‌ای هستش و در ادامه اون رو با هم اتصال میدیم و یک حاشیه سبک هم با هم بافت میزنیم. پس امروز با من همراه باشید برای دیدن این ویدیوی آموزشی. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و کانال رو حتما سابسکرایب داشته باش و لطفا ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میزنید و 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند و درون همین حلقه 2 پایه بلند دیگه کنارش میبافم که بشه 3 تا پایه بلند. 2 زنجیره برای فاصله، تکرار میکنم، 3 پایه بلند، 2 زنجیره برای فاصله. این الگو رو 2 مرتبه دیگه تکرارش میکنم. 3 پایه بلند به فاصله 2 زنجیره. به این صورت ما 4 تا دسته بافتیم که در هر کدوم 3 پایه بلند هست به فاصله 2 زنجیره. نه حلقه رو میکشیم. بعد از دسته آخر دیگه زنجیره نمیزنم. کار رو اتصال میدم روی زنجیره سوم شروع رج با یک پایه متوسط. میخوام بافتم این وسط قرار بگیره. برای شروع رج دوم نه حلقه کشیده تر یک پایه بلند ایستاده شروع رج میبافم به این صورت و یک پایه بلند دیگه کنارش. 2 تا پایه بلند توی فضا بافتم که تو برگشتون رو کاملش میکنم و میام روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم. در واقع 3 تا پایه داشتیم، رو هر کدوم یک پایه بلند. در فضای زنجیره‌ای 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم به این صورت و اون رو کاملش میکنم. 3 پایه، رو هر کدوم یک پایه بلند میبافم. به فضای زنجیره گوشه هم که رسیدم بافت گوشه رو تکرار میکنم با 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند و به این صورت اون رو ادامه میدم. خب به این شکل اون رو کاملش میکنم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندم در فضای زنجیره گوشه هم اومدم 2 تا پایه بلند بافتم. دیگه زنجیره نمیزنم. با یک پایه متوسط روی پایه بلند اول رج یک در واقع کار رو اتصال میدم به این صورت. برای شروع رج سوم به صورت ایستاده یک پایه بلند میبافم به این شکل و همونجا کنارش یک پایه بلند دیگه میبافم. گوشه کار در ادامه کامل میشه. روی اولین پایه یک پایه بلند میبافم ولی به صورت نیمه میبافم. 2 تا یکی آخرش رو نگه میدارم، میام با رنگ سبز انجام میدم به این صورت که یک نخ میگیرم، نخ ها رو یه مقدار میکشم و در ادامه حالا 2 تا پایه روی پایه ها رها میشه. 1 2 رها. روی پایه سوم میام یک پایه بلند نیمه میبافم. در واقع 2 تا پایه بلند نیمه اینجا میبافم و همه رو به این صورت یکی میکنم، یک خوشه. نخ ها رو میکشم به این صورت. 2 زنجیره میزنم و توی همین پایه نخ طوسی رو با خودتون همراه داشته باشید. با 2 پایه بلند نیمه دیگه
یک خوشه دیگه می بافم به این صورت. ولی 2 تا یکی آخرش رو میام با رنگ توسی انجام میدم، یعنی رنگ زمینه اصلی بافتم، به این صورت تغییر رنگ دادم. و در ادامه 1 2 پایه رها، پایه آخر، 1 پایه بلند میام میبافم به این صورت. نخامون رو یه مقدار میکشیم، خیلی نکه کشیده شه، و میام در فضای زنجیره‌ای گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم. 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند. بافت گوشه تا آخر رج تکرار میشه به این صورت. و بافت رو ادامه میدم. روی اولین پایه 1 پایه بلند نیمه میبافم، 2 تا یکی آخرش رو با رنگ سبز انجام میدم و 1 2 پایه رها. روی پایه بعدیش با 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم، نخا رو میکشم، 2 زنجیره میزنم توی همون پایه، با 2 پایه بلند نیمه دیگه یک خوشه در واقع میبافم. 2 تا یکی آخر رو با رنگ توسی انجام میدم، رنگ زمینه بافتم به این صورت. و این الگو رو ادامه میدم و تکرار میکنم. 2 پایه رها، پایه بعدی 1 پایه بلند، نخا رو میکشم، در فضای زنجیره گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم. 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم به این صورت. و این الگو رو دور تا دور تکرارش میکنم به این صورت. رج رو که به انتها رسوندم، در آخر رج در فضای زنجیره گوشه ابتدای کارمون 2 تا پایه بلند رو بافتم و با 1 پایه متوسط کار رو به این صورت اتصال میدم و اینجا دیگه میتونم نخ سبز رنگ رو قطعش کنم دیگه. با این رنگ من کار ندارم به این صورت. این میشه شکل بافتمون. و در ادامه بافت برای شروع رج 4 ابتدا نخ روی خورده آزاد میذاریم، همینجا تو فضای گوشه 1 پایه بلند ایستاده شروع رج میبافم و کنارش 1 پایه بلند دیگه بافت میزنم و میام روی اولین پایه 1 پایه بلند، پایه بعدی 1 پایه بلند میبافم ولی به صورت نیمه. 2 تا یکیش رو میام با رنگ صورتی انجام میدم یا حالا هر رنگی که میخواید رنگ گل هاتون بشه به این صورت. 1 نخ میگیرم و در ادامه بافتم حالا 1 پایه رو اینجا من این پایه که این کنار سبز ها هست رو رها میکنم، میام در فضای 2 زنجیره بین برگ ها 3 پایه بلند میبافم، 2 و 3. نخها رو یه خورده میکشم و قلاب رو آزاد میکنم، میام درون اولین پایه 1 پایه بست میزنم و در واقع اینجا 1 پایه ذرتی تشکیل میدم و 2 زنجیره میزنم. تکرار میکنم درون همین فضا 3 پایه بلند دیگه میبافم به این صورت و بست میزنم روی اولین پایه بلند و به این صورت 1 پایه ذرتی دیگه همینجا بافتم، 2 زنجیره میزنم و 1 بار دیگه توی همین فضا این الگو رو تکرار میکنم، یعنی 3 پایه بلند میبافم و با 1 بست اون رو تبدیل میکنم به پایه ذرتی به این صورت. ذرتی آخر رو که بافتم دیگه زنجیره فقط یه دونه میزنم، اونم رنگ رو عوض میکنم به این صورت. نخ رو یه مقدار میکشم و 1 پایه رو رها میکنم، میام درون پایه بعدی، نخ صورتی همراهمون باشه، 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه بلند به این صورت.
در فضای زنجیره گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم، 2 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره و همینجا 2 پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم و الگو از ابتدای رج دیگه تکرار میشه. روی پایه بعد 1 پایه بلند، پایه بعد 1 پایه بلند نیمه میبافم. 2 تا یکی آخر رو با رنگ صورتی انجام میدم. پایه بعدی رها میشه، میام در فضای زنجیره بین برگ ها 3 پایه بلند میبافم و اون رو تبدیلش میکنم به 1 پایه ذرتی. 2 زنجیره میزنم. 2 بار دیگه توی این فضا این الگو تکرار میشه. به این صورت من 3 تا پایه ذرتی بافتم، بینشون 2 تا زنجیره فاصله است. بعد از ذرتی آخر میام 1 زنجیره با نخ طوسی میزنم، رنگ رو تغییرش میدم، 1 پایه رها میشه، روی 2 تا پایه باقی مونده توی این ضلع روشون هر کدوم 1 پایه بلند میبافم و به فضای زنجیره گوشه که رسیدیم بافت گوشه تکرار میشه با 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند و به همین صورت این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. میشه شکل بافتمون. خب به همین صورت اون رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدم تو فضای ابتدایی 2 پایه بلند بافتم و روی اولین پایه بلند که بافته بودیم با 1 پایه متوسط کار رو اتصال میدیم. من اومدم نخ صورتی رنگم رو دیگه اینجا کاتش کردم. به این صورت میشه شکل بافتمون. حالا بافت رو ادامه میدیم. برای شروع رج پنجم همینجا 1 پایه بلند ایستاده شروع رج، 1 پایه بلند کنارش بافت میزنم و روی 4 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند، 1 2 3 و 4. خب اینجا رو دقت داشته باشید، میخوایم خوشه ببافیم. به چه صورت؟ درست کنار ذرتی اول توی این فضا قلاب رو وارد میکنم، 1 پایه بلند نیمه میبافم. بعد از ذرتی تو اولین فضای زنجیره‌ای 1 پایه بلند نیمه همه رو یکی میکنم، 1 خوشه. توی همون فضای زنجیره اول 1 پایه بلند نیمه، ذرتی رها، توی فضای زنجیره دوم 1 پایه بلند نیمه همه رو یکی میکنم، 1 خوشه دیگه. باز هم توی همون فضا 1 پایه بلند نیمه، بعد از ذرتی روی پایه نه، درست کنار ذرتی 1 پایه بلند نیمه، 1 خوشه بافتم. به این صورت من 3 تا خوشه اینجا بافتم و حالا ادامه میدم روی 4 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند، 1 2 3 و 4. در فضای زنجیره گوشه 2 پایه بلند، 2 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند و ادامه میدم. در واقع تکرار میکنم بافت رو روی 4 تا پایه هر کدوم 1 پایه بلند میبافم و 4. بعد از پایه 4م کنار اولین ذرتی توی این فضا، کنار درست ذرتی 1 پایه بلند نیمه در اولین فضای زنجیره‌ای، 1 پایه بلند نیمه یکی میکنم، 1 خوشه. همونجا 1 پایه بلند نیمه، فضای زنجیره‌ای بعد 1 پایه بلند نیمه یکی میکنم، 1 خوشه. همونجا 1 پایه بلند نیمه، بعد از ذرتی 1 پایه بلند نیمه یکی میکنم و 1 خوشه. بافت رو ادامه میدم. 4 پایه بلند، 1 2 3 و 4 و درون فضای زنجیره گوشه 2 پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند رو تکرارش میکنم. میشه شکل بافتمون که اون رو کامل میکنم.
در آخر رج بست میزنم. بعد از اون تو پای بلندی که تو گوشه بافتم با یک در واقع پای متوسط اتصال میدم. همونجا یک پای بلند ایستاده شروع رج، کنارش یک پای بلند دیگه و بافت رو ادامه میدم. از روی اولین پایه بلند شروع به بافت میکنم و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم. به این صورت روی خوشه ها هم که رسیدم به همین صورت یک پایه بلند میبافم تا در واقع اون رو ادامه میدم تا برسم به گوشه بافتن. به این شکل ادامه میدم. به گوشه که رسیدم بافت رو تکرار میکنم. دو پایه بلند، دو زنجیره، دو پایه بلند و باز هم از روی اولین پایه شروع میکنم. رو هر پایه یک پایه بلند میبافم و به این صورت اون رو کامل میکنم. خب به این صورت من رج رو به اتمام رسوندم و با یک پایه متوسط باز هم کار رو اتصال میدم. ببینید دوستان، همینطور که میبینید ما بافت موتیفمون به اتمام رسیده. از این به بعد کار میشه حاشیه بافت. میتونید یه اتو بخار سبک هم بهش بدید و بافت رو ادامه میدم. همینجا توی همین فضای گوشه با دو پایه بلند شروع میکنم که بافت گوشه هست در واقع و ادامه میدم. از روی اولین پایه به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند میبافم. این رج به این شکل بافته میشه. روی هر کدوم از در واقع دور هر کدوم از پایه ها رو میگیریم و به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند میبافیم. ادامه میدیم تا به گوشه بافت برسیم. به این صورت اون رو ادامه میدم تا به در واقع گوشه برسم. صورت به گوشه که رسیدم بافت گوشه رو تکرار میکنم. دو پایه بلند میبافم، دو زنجیره میزنم و همونجا دو پایه بلند دیگه ادامه میدم و باز هم از روی اولین پایه دورش رو میگیرم و به صورت برجسته از زیر پایه بلند میبافیم روی هر کدوم از پایه ها. به این صورت اون رو کامل میکنم. به این شکل. به آخر رج که رسیدم باز هم با یک پای متوسط اتصال میدم. رج بعدی رو هم به همون صورت ادامه میدم. توی گوشه دو پایه بلند میبافم. این رج هم دوستان درست مثل رج قبل بافته میشه، یعنی دور هر کدوم از پایه ها رو میگیریم و یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر میبافیم. درست تکرار رج قبل هست. یک پایه بلند به صورت برجسته از زیر دور هر کدوم از پایه ها. به این صورت و اون رو ادامه میدم. خب به گوشه هم که رسیدم دو پایه بلند، دو زنجیره، دو پایه بلند. این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدیم باز هم با یک پایه متوسط اتصال میدیم. برای شورج بعدی و رج پایانی بافتمون در واقع باز هم در فضای زنجیره گوشه دو پایه بلند میبافیم. این رج روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافیم و به فضای زنجیره گوشه هم که رسیدیم دو پایه بلند، دو زنجیره، دو پایه بلند رو تکرار میکنیم. دوستان این حاشیه‌ای که بافتیم شما برای انواع موتیف ها میتونید استفاده کنید. برای انواع پتوها، موتیف هایی که دوست دارید اون مثلا سایز دلخواهتون نیستش، کوچیک‌تر هست، برای اینکه بزرگتر بشه میتونید این روش حاشیه ها رو برای انواع همونطور که گفتم موتیف ها استفاده کنید. به سایز مورد نظرتون برسه و همچنان زیبایی بیشتری به کارتون بده. خب به این صورت پس اون رو ادامه میدم. به این شکل دور تا دور کار اون رو کامل میکنم.
خب دوستان، همینطور که ببینید ما 4 تا موتیفمون رو بافتیم. من یک اتو بخار سبکم به این کارم دادم و حالا میخوام موتیف ها رو به هم اتصال بدم. شما به هر روشی که دوست دارید میتونید بافت اتصال رو انجام بدید، یا اینکه مثل من به این روش انجام بدیم کار رو. خب به این صورت شروع میکنیم. یک نخ روی قلابم دارم، از فضای زنجیره‌ای گوشه کار رو وارد میکنم و به این صورت میام یک نخ میگیرم اینجا، یک بست میزنم و کار رو به این صورت اتصال میدم. حالا میام از روی اولین پایه بلندی که بافتم یک لوپش رو میگیرم، موتیف رو هم به همین صورت یک لوپش رو میگیرم و یک پایه بست میزنم و اتصال رو به این صورت انجام میدم و به این شکل این الگو رو کامل میکنم تا برسم به قسمت در واقع تا به انتهای موتیف ها. به همین صورت کار اتصال رو انجام میدیم. سعی کنیم کارمون خیلی کشیده نباشه. خب به این صورت اون رو ادامه میدم تا به گوشه برسم. خب به این صورت من اتصال رو انجام دادم تا دونه پایه آخر هر دو موتیف رو که بافتم. حالا در فضای زنجیره گوشه هر دو موتیف هم به این صورت وارد میشم و یک پایه بست میزنم. خب به این صورت حالا میخوام اتصال موتیف ها رو بیارم. میام یک زنجیره از این موتیف رو میگیرم، موتیف بعدی هم یک زنجیره از این موتیف رو میگیرم و به این صورت اتصال میدم. نخ میگیرم، در واقع بست میزنم. از روی اولین پایه بلند شروع میکنیم و باز هم این الگو رو تکرار میکنیم. به همین صورت اتصال رو انجام میدیم با پایه بست. حالا شما هر روش دیگه ای هم که دوست داشته باشید برای اتصال میتونید استفاده کنید و به اون روش در واقع ببافید. خب به این صورت من این الگو رو کامل میکنم تا به انتهای رج برسم. خب و این سمت بافت رو هم که خواستم اتصال بدم، درست مثل همینجا شروع به بافت میکنم، اتصال میدم. به این قسمت که رسیدم یک زنجیره میزنم و این قسمت میپرم میام این سمت. خب دونه پایه های آخر رو که بافتم یک زنجیره و به همین صورت ادامه میدم. کار رو شروع میکنیم. در فضای زنجیره گوشه وارد میشیم، یک پایه بست میزنیم و 1 2 3 زنجیره. همینجا یک پایه کوتاه میبافم، ولی قد پایه کوتاه همو کشیده میگیرم به اندازه این 3 تا زنجیره برسه. یک کوتاه کشیده در واقع میبافم و توی 3 تا گوشه دیگه هم این الگو رو تکرارش میکنم. یک پایه رها میشه، میام توی پایه بعدی یک پایه بست میزنم، 3 زنجیره توی همون پایه یک کوتاه ولی کشیده، قد پایه کوتاه کشیده به اندازه 3 زنجیره، یک پایه رها، بعدی یک پایه بست، 3 زنجیره 2 و 3، همونجا یک پایه کوتاه ولی به صورت کشیده. به این صورت یک پایه رها، بعدی و این الگو رو تکرار میکنیم. یک پایه بست، 3 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه ولی به صورت کشیده، یک پایه رها، بعدی یک پایه بست، 3 زنجیره، همونجا یک پایه کوتاه کشیده، یک پایه رها، بعدی یک پایه بست. ببینید میشه شکل بافتمون. خب به همین صورت اون رو ادامه میدیم تا بیایم به این قسمت اتصال دو موتیف برسیم. خب دوستان ببینید من یک قسمتش رو بافتم، حالا میرسم به این وسط که اتصال دوتا موتیف رو داشتم. ببینید من به اینجا که رسیدم یک پایه برام باقی میمونه. خب این یک پایه رو رها میکنم، میام توی فضای بعدی یک پایه بست میبافم، 3 زنجیره میزنم، الگو تکرار میشه. همونجا یک پایه کوتاه میبافم ولی به صورت کشیده. خب و اینجا این اتصال رو رها میکنم، میام توی فضای بعدی هم
یک پایه فضای بعد از اتصال هست. یک پایه بست میبافم، الگو رو تکرار میکنم. 3 زنجیره میزنم همونجا، یک پایه کوتاه ولی به صورت کشیده. پایه اول رها میشه، پایه بعدی یک پایه بست و 3 زنجیره میزنم همونجا، یک پایه کوتاه، یک پایه رها، بعدی یک پایه بست، 3 زنجیره همونجا، یک پایه کوتاه کشیده و به همین صورت این الگو رو تکرار میکنم. این قسمت ها رو دقت کنید. به گوشه بافت هم که رسیدم درست چیزی رو که اینجا بافتیم همین قسمت تکرار میکنیم و به این صورت 2 تا دور کارمون در واقع به اتمام میرسونیم. میتونه یک کاور کوسن بسیار جذاب و زیبا بشه و موتیف‌های بیشتری ببافید از اون به عنوان پتوی نوزاد واسه رو تختی. کار فوق‌العاده جذابی میشه. امیدوارم که از این آموزش هم خوشتون اومده باشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه روز دیگه، خدا نگهدارتون.